نشست علمی روزانه آیت الله العظمی سید صادق حسینی شیرازی روز پنجشنبه اول ربیع الاول سال 1446 برگزار شد. در این نشست همچون جلسات پیشین ایشان به سوال‌های حاضران در جلسه پیرامون مسائل مختلف فقهی پاسخ دادند. آیت الله العظمی شیرازی در رابطه با علم به عمل قاضی فرمودند: مشهور بین فقهای شیعه این است که قاضی حق ندارد به علم خود عمل کند، بلکه باید طبق بینه و یمین عمل کند. حتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله که یقینا علم داشتند، اما وقتی قضاوت می‌کردند می‌فرمودند: تنها من در میان شما طبق شهادت شهود و سوگندها قضاوت می‌کنم. لذا قاضی نمی‌تواند بر اساس علم و دانسته‌های خود قضاوت نماید. معظم الله همچنین با اشاره به ایام حکومت امیرالمومنین فرمودند: علاوه بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله که طبق علم خود عمل نمی کردند، امیرالمومنین صلوات الله علیه هم طی 5 سال حکومت خود که بارها قضاوت کردند و حتی کتابهای مستقلی حول قضاوت امیرالمومنین به آن مقداری که به دست رسیده نوشته شده که همانند پیامبر اکرم بر اساس بیانه و ایمان، یعنی دلایل و شهود و سوگند افراد، قضاوت می کردند. ایشان در رابطه با برخی از روایاتی که در آنها اشاره شده که امام زمان عجل الله تعالی فرجه شریف پس از ظهور بر اساس علم خود قضاوت دارند فرمودند: علم واقعی امام معصوم علیه السلام موجب تکلیف نیست، لذا امام زمان عجل الله تعالی فرجه شریف بر اساس سیره و روش جد خودشان حضرت رسول الله و جد خودشان امیرالمومنین صلوات الله علیه ما عمل می کنند و پیامبر اکرم و امیرالمومنین هم بر اساس علم خودشان عمل نمی کردند. با هم فرمایشات آیت الله العظمی شیرازی را ببینیم و بشنویم. امام علیه السلام علم واقعیش مورد تکلیف نیست، لذا خود پیغمبر صلی الله علیه و آله فرمود: انما اقضی بینکم بالبینات والایمان، یعنی من موظف نیستم به اون علم واقعی عمل کنم، در قضاوت موظف هستم به ظاهر عمل کنم. لذا فرمودن اگر طبق علم ظاهری من گفتم این زمین مال فلان کس، این خون مال فلان کس و اون میدونه خون مالش نیست، نگه چون پیغمبر گفتن پس شده مال من، نه. همین بله، نه، ایشون میگه ایشون امام معصومو میفرماد. بله، همین. ببینید جواهر داره محل خلافه. جماعتی گفتن بله، بله، این فرمایش که می‌فرماید فرمایش همه فقها نیست. بله، بله، چون بله، علی کل محل بحث هست همجور که می‌فرمایید.